مردم با مسجد و نماز جماعت و آخوند و روحانی و اینا کاری نداشتن، ولی دهه محرم سنگ تموم میذاشتن. به صلاح وعدگاهشون هم همین ما ورامینی ها، اطراف ورامین امامزاده یحیی. همه دسته ها می اومدن اونجا. ورامین می آمدن اونجا، محلی داشت اصلا به نام قتلگاه، میدان وسط روستا رو بهش میگفتن قتلگاه. جمع می شدن اونجا، موقعی می رسیدن اونجا که بر اساس روایت امام حسین شهید شد و نوها رو عوض می کردن، تو سرشون می زدن، شیوه راه رفتن، حرکتشون، خدمت شو عرض کنم که اونا عوض می شدی. علمم که حالا حتما خانم گفته شما هم دیگه، من نمیخوام تکرار کنم، اون علم هم میبردن بالا، مرتب 4-5 نفر آدم قلدر از این ور به اون ور میکشیدن و از در موردش خیلی چیزا میگفتن، در صورتی که هیچی نبود و یه تعدادی برای دیدن علم، یه تعدادی برای دادن نظری و امثال هم جمع میشدن اونجا. من بازم اینو میخوام خودم دقیق بفهمم. ورامینی که به طور تاریخی حالا تا 100 سال 200 سال اخیر بوده، همین محدوده هایی که الان ما هستیم، درسته؟ بله. کهنگلی روستای چسبیده به ورامین بوده، همون به قولش ما قدیمی شهر. احتمالاً بخششی زمانی جزو شهر بوده و فاصله افتاده، شاید اسمش هم از همین فاصله که یا بخش قدیمی خراب شده شهر که تو همین ویرانی ها منتقل شده بالا. ولی اون امامزاده تو همه امامزاده های شهر مرکزیت داشته. تو آشورا تو ورامین اینجا مرکزیت داشته. پیشوا امامزاده جعفر که اون اصلا وسط شهرشونه. در روستاهای بهنام وسط یه شازده محمد هست که اونم احتمالاً از اقطاب سال 1303 اعتماد السلطنه میگه که امین السلطان دستور داد ساختن این مرقد. موقعی که از کار برکنار شد میرفت قم و نذر کرد که اگه برگرده اینه بسازه. 6000 تومان خرج کرده، گنبد رفیعی داره، روستاهای اطراف اونجا میرفتن اونجا. بعد مراسم که میخواستن برن به صورت دسته های عزا میرفتن یا میرفتن اونجا مراسم شروع میشد؟ نه، دسته عزا کجا تشکیل شد؟ تو محله؟ تو خود مسجد حسینیه، بیشتر مسجد حسینیه. اینم من خدمتتون عرض کنم که ابتدا بیشتر همون مساجد محل عزاداری بود. یه آقای اومد اینجا به نام آقای طاهری که گفتم 40 سال موند و خیلی هم دانشمند بود و اهل علم و اینا و آخرش هم چون انقلاب شده، با انقلاب میایین نداشت اصلا چیز شد. یکی از کارهایی که چند کار تقریبا خوب کرد، یکی از چیزایی که توصیه کرد که هیئت‌ها رو باید از مسجد ببرید بیرون. مسجد جای نماز، شما اگر بخواید عزاداری کنید باید برید در حسینیه. شما تقریبا امروز در خیلی از مرکزی شهر، مساجد مرکزی شهر یه حسینی هم میبینید. ببینید همون جایی که شما گفتید صدفت الله که دارن میسازن، این در حقیقت هیئت عزاداری هم بود. منتها این هیئت عزاداری در مسجد جمع بشه ابتدا عزاداری میکردن. ایشون اومد و گفت برید توی چیز، اونام این مقداری این صدفت الله که مخروبه بود و از توش غبار میکردن، یه مقدار تعمیر کردن. یه مسجدی داریم، مسجد صاحب زمان که الان بزرگ شده، مصلا و امام جمعه اونجا همه کار است و اینا. یه طایفه هم که میریا بودن در مقابل فرجیا اونجا عزاداری میکردن، اونا رو هم توصیه کرد که حسینیه بسازید. حسینیه ساختن، زنجیر زن بودن، دسته زنجیر زنی همشون میرفتن ظهر عاشورا امامزاده یحیی میزدن. خیلی قمه و زنجیر میرفتن ظهر عاشورا میرفتن. ما آخوند با سواد نداشتیم، ولی یکی از چیزهایی که میشد تقریبا خودی به نمایی، اگه پرده صدا داشتید و پرده رو، مداحی. بازار مداحی، هم مداحان خدمت شو عرض کنم که حرفه‌ای هم آماتور، در حقیقت بازارشون داغ بود و اینا. حالا تعدادی اینجا بودن، بعضی هم که میخواستن سنگ تمام‌تر بذارن میرفتن قم و تهران، از جاهای دیگه خوش صداتر و نمیدونم با سوادتر می آوردن. هر هیئتی، مسجد زیاد نداشتیم، هر هیئتی تقریبا نزدیک هر امامزاده یه هیئتی تشکیل میشد و اینا حرکت میکردن.
تا اونجی که من یادم هست مثلا فرض کنیم که قدیمی ترین یه سینه زن داشتیم، صدفت الله، همونجی که شما یه زنجیر زن داشتیم کنار مسجد صاحب زمان که توی خیابون مسجد جامع است، زنجیر میزدن. به نام سادات میری هم معروف بودن که مخالف فرجی ها بودن. این دوتا با هم خیلی. یه مسجدم تو محل ما همین خیابون، شما تقریبا 3-4 تا کوچه برید پایین دست راست نوشته مسجد ابوالفضل. این مسجد ابوالفضل بهش میگفتن قبلا مسجد بالا، چون ورامین 2 تا محله داشت، محله کوچه بالا، کوچه پایین. این مسجد چون در اینجا قرار داشت بهش میگفتن مسجد بالا. این دسته ها که میخواستن برن امامزاده یحیی مستقیم میرفتن یا سر را به بقیه هم بقیه مراکز سر میزدن میرفتن؟ نه ببینید، شب تاسوعا اونا می آمدن، کهنگلیا می آمدن به یکی هیئت‌های ورامین که حالا 2-3 تا بیشتر نبودن، سر می زدن و اونا زنجیر می زدن یا سینی می زدن یا قمه؟ اونها من فکر کنم که داشتن دو هیئت، ولی دقیق یادم نیست. حالا بگم الان واردم می شده اینا می گفتن سینه زنان شاهدین یا زنجیر زنان شاهدین خوش آمدین، خوش آمده. اونا میگفتن اهل اذان فلان. و روز عاشورا اینا میرفتن در حقیقت اون بازدید را پس بدن به هیئت‌های ورامین، اینکه وارد به هیئت فلان بشن نه، مستقیم میرفتن. گاهی هم تو راه به هم برخورد میکردن سر اینکه این اول باشه اون آخر باشه، بحث و جدلی هم میگیره. ولی اینجوری که شما بعد 4-5 تا هیئت بیشتر اون مسجد حسینی بیشتر نبوده اون موقع؟ نه ببین مسجدا، من حالا باز میگم این مسجد قدیمی ترین و هم مسجدی که کنار شما اومدید امامزاده، بعد مسجد صاحب زمان که اینا اولا به نام روحانی شناخته میشدن. این میگفتن طاهری، اون میگفتن واعظی، چون به اصطلاح پیش نمازش واعظی بود. اون مسجد ابتدا کنار حمام بوده، قرار بوده که معمولا میدونی قدیم حمام صبح زود آقایون میرفتن برای تطهیر و فلانی حرفا، یه اتاقی ابتدا میسازن که کسی که میخواد به اصطلاح تطهیر کرده نمازش بخونه توی حمام نباشه، توی این اتاق. این اتاق یواش یواش بزرگ میشه و الان شده یکی از بزرگترین مساجد ورامین. کنارش هم زنجیر زنای دسته آقای میری بودن. اینجام که مسجد خدمتشو عرض کنم کوچیکی بود، مسجد بالا محله ما بود که قمه میزدن. از چه سالی همه این هیئت رو شروع کردن برن به سمت امامزاده یحیی؟ من از موقع که یادم میاد میرفتن. بوده. اون دعوایی که گفتین رقیبان کهنگل انجام دادن چه سالی بوده حدوداً؟ شما تصور کنید مثلا فرض کنیم که حدود دهه 40. حالا مثلا ممکنه 38 باشه که فکر نمی کنم، ولی بعد از 40 بوده. بعد از اون باز دوباره همه رفتن یا نه؟ ممنوع کردن. چند سال ممنوع شد؟ اونم دقیق نمیدونم، ولی فکر میکنم که انقلاب ممنوع بود. انقلاب باز دوباره همه دوباره رفتن. همون دهه 40 همون علمه که خیلی شکلش متفاوت بود دزدیده میشه که پول جمع میکردن با اون علمه، یه چوب بلندی بود تو همون سال دهه 40 چیز میشه اون علمه. یعنی اون موقع علمه رو مثلا بعد از اون دعوا میدوزدن؟ نه علم بود. علمم اتفاقا معمولا زنا اینجا حالا فاصله هم زیاده، هم محل ما هم کوچه بالا بود. از اینجا من یادم نمیتونستم حرکت کنم با مادرم درست برم، چند تا زن راه افتادن، حالا شب جمعه بود، مناسبتی دیگه بود، رفتیم امامزاده و رفتیم محلی که توی صندوقی گذاشته بودن. علم اینقدر بیشتر نبود.
الان عکس به شما نشون دادم. آره الان هم حالا اگه خواستید میگم که چطوری به اینجا رسیده بود و چطوری تقدس پیدا کرده بود. خدمت شما عرض کنم اینجا بود و اون ایام بیشتر روز عاشورا در می آوردن. روز عاشورا از ورامین، اطراف ورامین، تهران، حتی یه آقای رو من دیدم راجع به علم چیزی نوشته می آمدن و حالا اعتقادی داشتن مثلا قصد داشتن بچه دار بشن، پولدار بشن، تصادفاً هم می شدن، نظم می کردن و فکر می کردن که آقا به هر جهت چنین حالتی داره و می دادن دیگه، پولم اوورد می دادن. این عکس رو نشون بدم. من تعارف من بلد راحتم استاد ما که اونجا خانم نمیخوره. چرا؟ کلا خیلی غذا بابا. اینا نمیخورم من.